سلام می کنم به همه عزیزان همراه کانال یوتیوبی شهر خورشید. امیدوارم حال دلتون خوب باشه. تحلیل امروز با یک سوال شروع میشه. چرا تمام بمب‌افکن‌های استراتژیک روسیه و سایر جنگنده‌های استراتژیک این کشور تو فضای باز پایگاه‌های هوایی رها شده بودند؟ با اینکه این جنگنده‌ها اینقدر پر اهمیت هستند، چرا روسیه اونها رو به یه پایگاه سرپوشیده منتقل نکرده تا اوکراین نتونه با یه پهپاد اسباب بازی چنین خسارت سنگینی به روسیه وارد کنه؟ دلیلش خیلی جالبه، اما قبلش باید یه مقدمه خدمتتون عرض کنم. در زمان جنگ سرد بین شوروی و آمریکا پیمانهای زیادی بسته شد که خیلی از اونها به روسیه به ارث رسید. اسم یکی از این پیمانها که حتما شما هم شنیدین توافق خلع سلاح هسته‌ای هست. در ظاهر به اسم توافق مطرح و امضا شد، اما نتیجهش چیزی جز خلع بازدارندگی راهبردی برای روسیه نبود. از دهه 60 میلادی آمریکا و شوروی وارد یک سری توافقات کنترل تسلیحات شدند، از جمله توافقات سالت 1، سالت 2، استارت 1، استارت 2 و در نهایت نیو استارت. ظاهر ماجرا این بود که جهان باید از شر رقابت‌های تسلیحات هسته‌ای خلاص بشه. اما در باطن آمریکا یه بازی بلند مدت طراحی کرده بود، بازی که پایش برتری اطلاعاتی و فضایی آینده آمریکا تحریزی شده بود. یکی از بندهای کلیدی این توافقات الزام به قابلیت راستی آزمایی ماهواره‌ای بود، یعنی هر کشور موظف بعضی از تجهیزات راهبردیش مثل بمب‌افکن‌های هسته‌ای رو جوری مستقر کنه که برای ماهواره‌های طرف مقابل قابل دیدن باشه. با توجه به فاصله آمریکا تا قاره اروپا در مقایسه با فاصله شوروی تا اروپا، در واقع بازنده اصلی این ماجرا شوروی بود، چون فاصله زیاد و امن آمریکا با اولین دشمنش به اونها اجازه میداد چنین ریسکی بکنن. اما برای شوروی اینطور نبود، همونطور که 60 سال بعد هم این اتفاق برای روسیه رقم خورد. در عمل این بند باعث شد شوروی و بعد از جانشینش یعنی روسیه یکی از مهمترین ابزار بازدارندگیش رو بدون حفاظ تو فضای باز قرار بده. آمریکایی‌ها می‌دونستند که بلافاصله تو حوزه فناوری ماهواره‌ای از شوروی جلو میزنن. برای همین با این کار تونستن الگوی تحرکات و چینش سامانه‌های راهبردی روسیه رو دقیقاً زیر نظر بگیرن. این یعنی اعتمادسازی یک طرفه. این یعنی تبدیل بازدارندگی فعال به بازدارندگی خنثی. امیدوارم اونهایی که باید تو ایران این مطالب رو بدونن به این تحلیل گوش بدن. حالا بریم سراغ اتفاق اخیر، حمله پهپادی سنگین به بمب‌افکن‌های استراتژیک روسیه. این حمله نه یه عملیات تاکتیکی ساده، بلکه بخشی از یه استراتژی چند لایه اطلاعاتی عملیاتی بود. بر اساس شواهد موجود، این حملات توسط تیم‌های اطلاعاتی MI6 بریتانیا و GUR اوکراین هدایت شدند. محل استقرار بمب‌افکن‌ها که سالها بود تو فضای باز رصد می‌شدند، به عنوان یه هدف آماده برای عملیات پهپادی انتخاب شدند. اطلاعات دقیق، نقشه‌های بروز، نقاط کور دفاعی، همه چیز از قبل آماده بود. نتیجه چی شد؟ چندین بمب‌افکن استراتژیک که باید ستون فقرات بازدارندگی روسیه باشن یا منهدم شدن یا آسیب شدید دیدن. و بدتر از همه پیام راهبردی این حمله است: ما میدونیم تجهیزاتت کجاست، ما میتونیم هر لحظه نابودشون کنیم. این یعنی فروپاشی تدریجی بازدارندگی، نه با جنگ بلکه با اعتمادسازی جرلی. روسیه امروز تو نقطه‌ای ایستاده که باید بین ادامه محافظه‌کاری یا ورود به مرحله بازدارندگی تهاجمی یکی رو انتخاب کنه. اگه این روند ادامه پیدا کنه، ناتو و اوکراین به تدریج اجزای بازدارندگی روسیه رو نابود می‌کنن، از جمله
بمب‌افکن‌ها، رادارهای هشدار زودهنگام، سایت‌های پرتاب موشک‌های ICBM، شبکه‌های فرماندهی و کنترل، همشون رو نابود می‌کنن. اما اگه روسیه تصمیم بگیره از این فاز عبور کنه، باید خیلی سریع دست به اقدامات زیر بزنه. 1. ساختن آشیانه‌های بتونی محکم با پوشش پنهانکار برای بمب‌افکن‌هاش. 2. توزیع پراکنده و مخفیانه موشک‌های بالستیک با پلتفرم متحرک. 3. نمایش عمومی و آزمایش سامانه‌های جدید مثل زیردریایی‌های هسته‌ای بدون سرنشین پوسایدون و موشک‌های هسته‌ای با پیشرانه هسته‌ای بورستنیک. اما این فقط بعد نظامی ماجراست. مسئله اصلی زمانه. روسیه فقط یه بازه زمانی 6 تا 12 ماهه داره تا این ساختار رو اصلاح کنه. در غیر این صورت بازدارندگیش در حد یه روایت رسانه‌ای پایین میاد، یعنی همچنان رسانه‌ها از قدرت روسیه میگن، اما در بعد درگیری‌های راهبردی روسیه به زودی شکست‌های بیشتری رو تجربه میکنه. برای نمونه، اسرائیل وقتی با فشار همه‌جانبه محور مقاومت روبرو شده بود، تمام خطوط قرمز رو زیر پا گذاشت. اونها دست به هر کاری زدن و اگه هر نیروی دیگه‌ای غیر از محور مقاومت بود، قطعاً از اسرائیل و آمریکا شکست می‌خورد. اما چون طرف مقابلش ساختار مقاوم و چابک داشت، اراده پولادین و از همه مهمتر ایدئولوژی مقاومت رو باور داشت، نهایتاً اسرائیل مجبور به پذیرش شکست تاکتیکی شد و به سراغ امضای آتش‌بس رفت. روسیه اگه از این نمونه‌ها درس عبرت نگیره، در نهایت یه روزی مثل اسرائیل مجبور به عبور از خطوط قرمز میشه، اما بدون تضمین پیروزی. تضمین پیروزی وقتی ممکنه که تا وقتی زمان داری این کار رو انجام بدی. فراموش نکنید، این بازی دیگه بازی قدرت نیست، بازی بقاست. هر روز تأخیر در بازسازی بازدارندگی هزینه گزاف در آینده خواهد داشت. و در پایان باید گفت، توافقاتی که با شعار صلح و کنترل تسلیحات امضا شدن، امروز به یه ابزار تبدیل شدن که چاقوش زیر گلوی روسیه قرار گرفته. خب، خیلی ممنون که تا اینجا با ما همراه بودین. یادتون نره حتما از ما حمایت کنین و کانال رو به دیگران معرفی کنین. باز هم باید تأکید کنم که از همه دوستانی که به خاطر شرایط خاص من مجبور شدن صدای هوش مصنوعی رو تحمل کنن، عذرخواهی میکنم و یه دنیا ممنون که تحلیل ها رو تو این شرایط دنبال میکنین. هر جا که هستین در پناه خدا باشین. یا علی، خدا نگهدارتون.